واتساپ گایز، چه خبر؟ برای بچه الین کینگ هستم و خوش اومدید به یه ویدیوی جدید. امروز قراره آنباکس هدفون کادو پرو داشته باش. خیلی خوب بریم. با مردان نهایت میشم، مثلا فکر کنید اینه یه بار باز کردم تستش کنم. خیلی هدفون اونیکوما کادو پرو بعد از نزدیک 4 روز دیجیکالا آوردش که خیلی هم سریع. اول یه دفترچه هست که خیلی مهمه و خیلی هم تاثیرگذار. بعدش خود خیلی خوب. اینجا دو تا سیم به کامپیوتر وصل میشه که اصلا برای ما مهم نیست. اینم خود هدفون که اصلا فکر نمی‌کردم اینقدر حجم و بزرگ باشه. انتظار خیلی کوچیکتری ازش داشتم. خیلی نرمه، زیاد یعنی اصلا حس خستگی یا گوشتر به دست نمیده. بعدش هم اینجا دکمه میکروفونشه که با میکروفون صداشو ضبط کنی یا از خود گوشیاش. اینم دکمه کم و زیادشه که صداشو میتونی باش کم و زیاد کنیم. اینم که باز برای پیسیه ما با این کار داریم. الان من دارم داد میزنم که صدام توی ویدیو خوب بیفته، چون نه میکروفونی هیچی نداریم واقعا. من تست کنیم ببینیم میکروفونش چطوریه، اصلا به درد میخوره یا خود گوشی بهتره. خب بچه ها، الان هدست رو وصل کردم. امیدوارم میکروفون هدست تاثیر داشته باشه نسبت به خود گوشی، چون وقتی اگه ویدیو قبلی هم نگاه کنید خیلی باید داد بزنم که صدام به گوشی برسه، یه خورده صدام واضح باشه. توی ویدیو قبلی خیلی داشتم داد میزدم ولی صدام خیلی آرومی اومد. الان خدا کنه میکروفونش خوب باشه که صدا با وضوح بهتری داشته باشیم برای ویدیو. قیمتش داخل دیجیکالا حدود 700 تومن بود. بعد من برای روز دوشنبه قرار بود به دستم برسه ولی چهارشنبه به دستم رسید. ولی به هر حال دمشون گرم، هم قیمت خوبی بود به نظر من نسبت به فروشگاه دیگه، هم خیلی پستچی با ادبی داشتن، خوب احترام گذاشتن، ردیف. هدفون خیلی خوبی هم بود، چند بار باش گیم بازی کردم، ردیف، هیچ مشکلی نداره، هیچی، صدا پای خوبی هم میگیره. خب الان هدفون رو در میارم از گوشی. بچه وقتی هدفون رو به پیسی وصل میکنیم، چراغای اینجاش با چراغ میکروفونش روشن میشه، نور خوبی هم داره، جذابیت خوبی هم داره. وقتی هدفون رو میخوایم هدستاش رو یکم باز کنیم یه حس شکنندگی داره، زیاد تایید نمی کنم اینشو. بعدش هم وقتی هدفون رو میذارید گوشتون، کل گوشتون رو کپ میکنه و اصلا هیچ صدایی دیگه نمیشنوید. از نظر من آپشن خوبیه، چون مثلا وقتی داری گیم میزنی یا آهنگ گوش میدی صدای دیگران یکم اذیت میکنه، ولی کامل گوشتو کپ میکنه و صدای مردم رو دیگه اصلا نمیشنوید، حس میکنی هستی تو خود بازی.
به نظرم آپشن خفنیه. خب دیگه به هر حال از این به بعد ویدیو با هدفون این هدست میگیریم. امیدوارم کیفیت صدام بهتر بشه برای ویدیو. همین. سرجم عالی بود، هم قیمتی که داشت، هم جنسش، هم پشتیش و سرعت عالیش، خلاصه عالی بود. خب برای تقریبا هر یه روز در میون ویدیو داریم، ساعت 10 منتشر میشن. لطفا برای حمایت از ما چنلمون رو حتما سابسکرایب کنید، چون برنامه خیلی خفنی داریم یواش یواش. فعلا بدرود.